دستوری برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای Since the murder of Mahsa Jina Amini, Iranian healthcare workers have been on the front line of the fight against the regime. They have been attacked, detained, tortured, and imprisoned. They have been sentenced to death. They have been kidnapped, their bodies found beaten to death. Healthcare workers have been under extreme pressure to report injured protesters to the authorities, break physician-patient confidentiality, and report false autopsy results. The news of finding Dr. Aida Rostami's body is so horrific that no one even can believe it. ما از روز اولی که مهسا امینی کشته شد درگیر این بودیم که بخوایم که صدای ایرانی‌ها رو به گوش دنیا برسونیم. در همه پروتست‌ها، در همه برنامه‌هایی که ایرانی‌های خارج از کشور برگزار می‌کردن فعال بودیم، مصاحبه می‌کردیم. اما به اینجا که رسیدیم و اولین احکام اعدام که اعلام شد و بعد واقعا به واقعیت پیوست، یعنی 2 تا از پروتسترها 2 نفر بیگناه اعدام شدن و دکتر غرهحسنلو همکار ما در ایران هر لحظه ممکن بود که اعدام بشه. ما واقعا احساس اضطرار کردیم، فکر کردیم کار متفاوتی از کاری که هر هفته داره انجام میشه، چون ایرانی‌های خارج از کشور واقعا زحمت کشیدن، صدای ایرانی‌های خارج از ایران داخل بودن، اما فکر کردیم وقتشه که ما کار متفاوتی بکنیم، پالیتیشن ها رو، هیومن رایت اکتیویست ها رو دعوت کنیم و بگیم که چه کار دیگه ای میشه کرد، چجور ما میتونیم به این مسیر رو تغییر بدیم، در واقع بتونیم جلوی اعدام ها رو بگیریم، بتونیم که جانهای بیگناه رو نجات بدیم و به ویژه کادر درمان رو از زیر فشار شدیدی که تحمل میکنن با اویرنسی که ایجاد میکنیم یه مقداری خلاص کنیم. گروه ما پزشکای اونتاریو هستن. ما با گروه بچه‌های متفاوتی از کانادا و نورت امریکا بیانیه دادیم، پتیشن امضا کردیم، خیلی کارا کردیم، اما این کار به طور خاص دکترهای اونتاریو و به طور خاص‌تر تورنتو انجام شده. همه ما فول تایم کار میکنیم، سیاسی نیستیم، در نتیجه برای ما بدون حمایت کسایی که تجربه این کارا رو داشتن واقعا کار سختی بود که بتونیم از پولیتیشن ها رو جمع بکنیم، بتونیم نیوز ایجنسی ها رو جمع بکنیم، فقط برای 2 هدف عمده. یک، به دوستانمون در ایران بگیم شما تنها نیستید، far and away we are with you، و به پولیتیشن های کانادایی بگیم صدای ما رو بشنوید، به اینترنشنال کامیونیتی بگیم صدای ما رو بشنوید. هلت ورکرها تحت فشار فزاینده‌ای هستند و سیستماتیکلی ابیوز میشن و باید جلوی این وضع گرفته بشه. is a brutal regime. It is a fascist regime. The Iranians in the past 43 years, since the moment this regime came to the office, they have been fighting to remove this regime from the office. It has taken too long for Iranians to get rid of this regime. In the past 43 years, the world was expected to help Iranians in their struggle to remove this regime from the office and to bring democracy to their land. Today in Iran, a revolution is underway. And as some slogan says, solution is revolution. آقای دکتر موریدی، شما امروز در برنامه شرکت کردید که انجمن پزشکان اونتاریو برای حقوق بشر ترتیب داده بودند در حمایت از دکتر غرهحسنلو و خانومش که به هر حال حکم‌های ناعادلانه‌ای گرفتن. واسم
توضیح بدید که پیامتون اینجا برای این گروه و این جمع چی بود؟ پیام من این هست که به ملت ایران مخصوصاً ما ایرانیان خارج از ایران دلمون با شماست، همراه شما هستیم. هر قدمی که شماها برمی‌دارید ما رو در کنار خودتون ببینید و امروز همونطور که شما اشاره کردید پزشکان ایرانی تبار بزرگشهر تورنتو دور هم جمع شدن، شهردار تورنتو رو دعوت کردن، جناب علی احساسی و همینطور جناب مایکل پارسا اینجا بودن و چند نفر دیگر از سیاستمداران کانادایی. در واقع همه همدل و همراه بودن با ملت ایران و علل خصوص با دکتر غرهحسنلو و خانمشون که ایشون حکم اعدام گرفتن، خانمشون مثل 25 سال حکم گرفتن برای زندان. مردم ما ایرانیان در کنار اونها هستند و اعتراض هست به رژیم جمهوری اسلامی برای صدور این نوع احکام کاملا ناعادلانه. آقای دکتر بودی شما الان بیشتر از 3 ماهی که در تمام برنامه‌هایی که اینجا در شهر تورنتو برگزار شده در حمایت از انقلابی که در ایران جریان داره شرکت کردید. بخواستم یک جمع‌بندیتون از این حرکت‌هایی که در این 3 ماه گذشته ایرانیان خارج از کشور، ایرانیان تورنتو انجام دادن در مجموع چی بوده و فکر می‌کنید که باید به چه طریقی این حرکت‌ها رو بیشتر و بیشتر حرکات ایرانیان بزرگشهر تورنتو در عرض این 3 ماه گذشته بی‌نظیر بوده. ایرانیان در تجمعات چند 10,000 نفره، 50,000 نفر، 30,000 نفر، 20,000 نفر، چند 10,000 نفره شرکت کردند و از همه اقشار هم بودن، با همه تفکرات سیاسی گوناگونی که دارن، از همه تبارهای گوناگون ایرانی، همه با هم، زن و مرد، همه دست به دست هم دادن و در یک صدا بودن و اون صدا این بود که آزادی برای ایران، دموکراسی برای ایران و حذف جمهوری اسلامی از صحنه سیاسی و مدیریت کشور ایران. واقعا اتفاق بسیار زیبایی رو ایرانیان نه تنها در کانادا بلکه در بقیه شهرهای دنیا هم ما می‌بینیم که ایرانیان چقدر با هم بودن. برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگ‌های بیگناه ممنوعه، برای گریه‌های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه‌های زندانی، برای So I met with Dr. Hamid Gharehasanlo for the first time about 15 years ago during my radiology residency in Iran. He was 1 year junior to me, so we had 3 years of overlap, studying and working together in the program. Hamid was a mature-minded, diligent and professional person, and at the same time, a pleasant and kind friend. آقای دکتر حسینی نیک، شما از همکاران سابق دکتر غرهحسنلو هستید و امروز اومدین در این برنامه شرکت بکنید. پیامتون چی بود امروز تو این برنامه؟ من میخواستم دکتر غرهحسنلو رو معرفی بکنم به همه، بخشی از اینکه مردم آشنا بشن با شخصیت ایشون و اینکه با شناختی که ما از ایشون داریم غیر قابل باوره اتهامی که بهشون وارد شده و همچنین اعتراض داریم به نحوه دادرسی ایشون که در یک دادگاه بسته بدون اینکه حق داشتن وکیل داشته باشن، در یک دادگاه کوتاه مدت غیر علنی در واقع حکم اعدام گرفتن که به هیچ وجه قابل پذیرش نیست. همچنین هدف ما فقط دفاع از ایشون نیست، دفاع از همه کسایی که در این شرایط گرفتارن و هر کدومشون ممکنه که حکم مشابهی رو دریافت کنن. فکر میکنید ادامه چنین برنامه‌هایی چقدر میتونه کمک بکنه برای هم جامعه ایرانی خارج از کشور، هم غیر ایرانیان که توجه بیشتری بکنن به اونچه که الان در ایران داره میگذره؟ من فکر کنم جامعه ایرانی به اندازه کافی اطلاعات داره. هدف ما بیشتر جامعه غیر ایرانیه که به اندازه کافی هنوز آگاه نیستن. با وجود این همه رادیوهایی که تو تورنتو بوده، این همه در مدیا پوشش داده شده، به اندازه کافی هنوز همه خبر ندارن یا حتی اگر خبر داشته باشن با اون قضیه آشنا نیستن. ما میخوایم که صدای مردم ایران باشیم و مردم غیر ایرانی رو آشنا کنیم با شرایط غیر ایران.
درختای فرسوده برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی. Imagine, if you will, how this was first sparked. It was sparked by the death of Mahsa Amini at the hands of the morality police. But that was not the end of the matter. What we have seen is completely unacceptable and would not be happening in any other country in the world. And of course, what I am referring to is the more than 400 people who have been killed by the Iranian regime. I refer to the over 19,000 people who have been thrown in prison over the course of the past 3 months. We have all been shaken for 3 months, but one source of great pride has been the Medical Association in Iran. They have been tending to all these people who are constantly rushed to the hospital with hundreds of shrapnels in their bodies. They have stood up to the goons and to the Sepah to say, you are not allowed on the premises of our hospital while we are treating these people. So let's take comfort in the incredible heroics that we have seen from all doctors, from all nurses in Iran, and make sure that we continue to do everything in our power to be the voice for the voiceless. But you know, when you see something going on, like you see a trial in which there is the judge and the prosecutor are one and the same person, or the trial lasts 5 or 10 minutes. 5 or 10 minutes and a death sentence is given at the end of a 5 or 10 minute trial. You see bogus evidence that is caused up, that people being sentenced to death for protesting or for espionage. I mean, espionage, if and when it happens, and these are trumped up charges as well, but when it happens, nowhere in the world is it subject to a death penalty. It is subject to perhaps other kinds of things. And so you just see one thing after another, after another, after another, that cause us to have to stand up and to speak up and to show up and to act. And in that regard, I want to say that, I want to echo the words of those who have said today that petitions and these kinds of things do work. The presence of people like us in this room here today and duly recorded by the media does work. If you think about something like apartheid in South Africa, a long time ago, but because people, including in this country of Canada, spoke up loud and took steps to register our profound dissatisfaction and disagreement with something like that, and other things that I could name and you could name as well, it makes a difference. The doctors that are facing persecution in Iran are upholding the oath they took to serve the people of Iran. It's important for us to recognize them. It's important for us to thank them. Here, in democracy, we celebrate them. We thank them. We acknowledge them. Under the barbaric and murderous Iranian regime, they are punished for helping and supporting innocent people. Only under this regime will you have such atrocities. This isn't a protest. Make no mistake, this is a revolution. Bravo to the Iranian doctors who under those circumstances are standing up for what they believe in and are serving those who are fighting for democracy. The world is hearing you.
I hear you. All of us hear you. Freedom will prevail. Bravo to the men and women in Iran. درود بر مردم ایران. درود بر تمام مردم زنای ایران که برای دموکراسی دارن فایت میکنن. I just read a news from New York Times that a 14 years old girl was raped, and she died. She died because of the severe injuries that she incurred. These things happening every day. Some of those is directed by the regime. Some of them is being conducted by regime themselves.